اومدیم رول پلی ورس. اینجا کلی چیزای رول پلیینگ هست. پشت سر من میبینید کلی کاستوم خفن پوشیدن، همه فیگور میفروشن، بورد گیم میفروشن، کتابای رول پلیینگ میفروشن. بریم ببینیم چه خبره. Und immer rein in die gute Stube. Es ist wie ein Escape Room. Ooh. I have some. That's a cool car. Ooh. That's a cat. The remains of a cat. Yeah. ماشین لباسشویی کردنش منقل. Yeah. More or less. They also have guns. What? Guns inside the car. Oh yeah. شمشیره خیلی باحاله. یا اول پس. این آقای تنبیه شده داره خودش میچرخه. سامورایی پست آپوکالیپتیکه. عکس زامبی دماغ شکسته. Hey, Lucas. Hi. Your clothes are really cool. I noticed you used a lot of Lego pieces. Can you explain a little bit about it? Yeah, sure. I don't know if you can understand me through this. Hopefully. I can take it off so Yeah. you can. Yeah. So I got this uniform in a thrift shop, and I thought I would love to make a steampunk outfit from that. And I built a lot of Legos, so I combined those two, and now I have a steampunk Lego outfit. Yeah, it's really cool. Thank you. I also noticed you have a medal of medals. Yes, a medal of medals. Yes. And, It's really cool. And you have your goggles also.
Yes, you Nice. could technically wear them. Can't really see anything through it. But yeah, Nice. I mean, I can't see enough, but Yeah. I won't wear this the entire day. Yeah. Yeah. He also has a cool Lego Instagram. You can follow him. Yes, you can scan the QR You code can here. scan the QR. I will also put the link in the description so you can follow. And thank you. Thank you. کلم صاف شد. من برای سرم کوچیکه این قیافه. Yeah. میتونی از این نقشه های این شکلی بندازی. بازیش اینجوریه که یه سری تاس میندازی. حالا تو اینجا توضیح، مثلا این تاسا رو میندازی، بعد یه جا رو انتخاب میکنی برای شروع، بعد دور این تاساتو اتاق میکشی، بعد بر اساس فکر کنم عدد تاس تایپ اتاق فرق میکنه، بعد یه نقشه این شکلی میشه که حالا دقیق نمیدونم تو این بازی چی کار میکنه. معمولا تو این بازی ها یه رول پلی هم داره که در مورد اینه که مثلا تو اینجا داره چه اتفاقی میفته و اینا. حالا این در مورد خرگوش هاست که لونه میکنن زیر زمین. خیلی باحال. اسم این بازی فوکه. فوک. آرتیست ورس. اتاق خاصی اینجا. بتمن سایفای. این چراغ رو احتمالاً خاموش کنی دیگه اینا رو نمی‌بینی. این بازیه.
انمی. نختارش پایین. تازه یه وچی تازه یه وچی تازه دو وچی خیلی باحاله. سکه است. نه این خراب میشه. اینا هم چی بود؟ سیلیکونی هن چونی اینجا بریزیم نایس 20 تا توش تخم داره. بعد همجوری جوجه بزرگ میشه. بعد توی دی-20ش مرده. این هم خیلی بالا. تاسایش تیریه اینجوری رول میشن. این هم جاشونه. جنس های مختلف هم دارن. خیلی خوشگله. خب الان تقریبا ساعت 5 و ایونت تقریبا یه ساعت دیگه 4 و نیم. آره آخراشه داره تموم میشه. تقریبا ما همه جا رفتیم دیدیم. نظر تو چی بود در مورد این ایونت؟ خیلی خفنیه. جمع و جور رو با نمک، مخصوصا کاستوما و تمای مختلفی که دارن خیلی خفن بودش. مخصوصا برای کسایی که RPG بازن و اینا کلی تجربه های باحال مخصوصا تو بخش شاپش و تو بخش های دیگهش هستش. فکر کنم خیلی ارزش یه بار اومدن داره. کجاش برات خیلی جالب بود؟ اینجا خیلی خفنن اینجا. آره یعنی دور رو ببینی اصلا از این استیجی که درست کردن و کسایی که با عشق و قشنگ دل دادن به لباساشون و تم و استیجشون خیلی باحال خفنه. دست در نکنه.